Bonjour, comment ça va? Je suis très content d'être encore à votre disposition. C'est la 7e journée en fait de nos questions-réponses. Bon, je commence la question 61. سلام امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب میرسیم به جلسه هفتم و سوال 61. À 14 heures, ça vous convient? À 14 heures, ça vous convient? فکر کنید که شما بخواید برید یک جایی یک قراری میخواید بذارید، مثلا فکر کنید که میخواید برید به مطب دکتر. Par exemple, vous voulez aller au cabinet médical, vous voulez avoir un rendez-vous avec votre médecin. اون منشی به شما میگه که ساعت 14 براتون خوبه. À 14 heures, ça vous convient. خب ça vous convient ما چه فعلی داریم convenir که مثل فعل venir صرف میشه، فقط فعل کمکیش فعل avoir. مثل venir خب فعل être صرف نمیشه. convenir à quelqu'un یعنی مناسب کسی بودن. ça vous convient براتون خوبه ساعت 14 ساعت 2 بعد از ظهر براتون خوبه. یا میتونست بگه ça vous va، از فعل علم میتونه خیلی محاوره‌ای‌تر استفاده کنه، ولی convient خب رسمی‌تر و مؤدبانه‌تر و بهتر هستش دیگه. oui ça me va parfaitement. اگه من نظرم مساوی باشه میگم که oui ça me va parfaitement. آره کاملا برا مناسب هستش. یا اگر مناسب نباشه ça me convient pas. و ça me convient pas برام خوبه برام خوب نیست. ce n'est pas possible un peu plus tard یعنی آیا یک کمی اونورتر یک کمی دیرتر ممکن نیست. par exemple on peut pas avoir notre rendez-vous à 15 heures. مثلا نمیتونیم ساعت 15 یا 3 بعد از ظهر قرار داشته باشیم. یا ce n'est pas possible un peu plus tôt هم میتونستیم بگیم un peu plus tôt یکم زودتر نمیشه. par exemple à 13 heures مثلا ساعت 13. سوال 62 qu'est-ce que je dois faire pour être remboursé. فرض کنید که شما از یه جایی یک خریدی انجام بدید و الان یا می‌خواستید خریدی بکنید یا یه چیزی رو سفارش دادید. peut-être vous avez acheté quelque chose, peut-être vous avez commandé quelque chose mais vous n'êtes pas satisfait, vous êtes mécontent de votre achat. اما خب از خریدتون راضی نیستین به هر دلیلی. فکر کنید حالا یا تلفنی یا حضوری می‌خواید که پولتون رو پس بگیرید. خب چه سوال می‌پرسید؟ Qu'est-ce que je dois faire pour être remboursé? Être remboursé. چرا remboursé رو صورت مجهول آوردیم؟ چون که خود remboursé اگر فعلش رو به کار ببریم به کسی پول دادن، پس دادن پول کسی به خودش. حالا être remboursé یعنی پس گرفته شدن این پول. Qu'est-ce que je dois faire pour être remboursé؟ اینو باید چیکار کنم که پولم بهم برگرده؟ remboursé یعنی استرداد وجه، یعنی که پول رو به کسی برگردوندن. vous devez vous adresser au directeur. ممکنه اون فروشنده به شما بگه که شما باید با مدیر صحبت کنید. vous devez vous adresser au directeur. به جای vous devez parler au directeur میتونه از فعل s'adresser à فعل دو ضمیره s'adresser à که همیشه یادتون باشه بعد از s'adresser à ما پرونومتونیکا میمونه. s'adresser à moi, s'adresser à toi, s'adresser à lui و غیره. در حال vous devez vous adresser au directeur یعنی که شما باید به مدیر مراجعه کنید یا باهاش صحبت بکنید. s'adresser à quelqu'un پس به معنی حرف زدن با کسی است. یا tout d'abord donnez-moi votre ticket de caisse. اول از همه اون رسید صندوق رو من بدید. pour être sûr si vous avez acheté ici. در واقع برای اینکه مطمئن بشید که شما اصلا اونجا خرید کردید یا جای دیگه خرید کردید. donnez-moi votre ticket de caisse. تیکه که برای بلیط هستش، مثل بلیط مترو، بلیط اتوبوس و غیره، اما به معنی قبض هم هستش. تیکه دو کس یعنی قبض صندوق. یا vous pouvez seulement les échanger. ممکنه شما نتونید پولتون رو پس بگیرید اما میتونید جنسی رو که خریدید رو تعویض بکنید. برای همین از فعل échanger استفاده میکنید. اصلا échanger یعنی تبادل کردن. مثلا میگیم échanger des idées. échanger des idées یعنی که در واقع تبادل نظر کردن دقیقاً. اما échanger اینجا به معنی در واقع تبادل کالا کردن یا به اصطلاح تعویض کردن. vous pouvez seulement les échanger. چیزایی که خریدید رو فقط میتونید تغییر بدید. شماره 63 vous voulez mettre combien. خب mettre که معنی گذاشتن هست اما به معنی پول گذاشتن هم هستش. یعنی وقتی که شما یک چیزی رو میخواید بخرید اما نمیدونید. vous voulez acheter quelque chose mais vous hésitez یعنی که شما شک دارید، نمیدونید چقدر میخواید در چی میخواید بخرید. اون فروشنده ممکنه به شما یک پیشنهاد بده، بگه که vous voulez mettre combien. چقدر میخواید پول بذارید، چقدر میخواید هزینه کنید، چقدر میخواید خرج کنید. نمیگه vous voulez dépenser combien. اینجا اصلا dépenser یعنی خرج کردن است و اونم فرانسوی استفاده نمیکنه. vous voulez mettre combien. مثلا شما میگه هول هوش 100 یورو. میگیم dans les environs. خود environ یعنی
تقریبا. اما dans les environs de یعنی که هلوهوش 100 یورو و 100 دلار 100 دلار فرق نمیکنه. dans les environs de یعنی حوالیه. j'hésite un peu یکم شک دارم، یکم مرددم. فعل هزیته یعنی شک داشتم. je sais pas quoi choisir. j'hésite un peu je sais pas quoi choisir. یکم شک دارم نمیدونم چی انتخاب بکنم. شماره 64 c'est à combien. در واقع روش‌های زیادی برای پرسیدن قیمت هست. il y a plusieurs façons pour demander le prix d'un produit, d'une marchandise, etc. یکی c'est à combien. ما c'est combien هم شنیدیم، c'est à combien هم داریم، یعنی قیمتش چقدر میشه. ممکنه به شما بگن یه قیمتی رو میگن 400 یورو، مثلا اینجا 400 یورو. خب یه کمی قیمتش اگر زیاد هستش اینجا، اگر بخوایم که از بودجه یکم بیشتر است، میگیم که c'est au-dessus de mon budget. c'est au-dessus de mon budget یعنی که از بودجه من بالاتره. یا اگر خیلی گرونه، وحشتناک گرونه، میگیم c'est hors de prix. c'est hors de prix یعنی قیمتش اونقدر زیاده که اصلا ابوقدر نیست، اکونومیک نیستش، با صرفه نیست که بخوام بخرم. c'est hors de prix. شماره 65 اون بروشور اندپلان. فکر کنید که یه جایی رفتی، شرکتی یا باشگاه ورزشی، همین اسوسیاسیون اسپورتیو، je sais pas une entreprise etc. خواهید ببینید که یه بروشور یا کاتالوگ دارن. برای بروشور یا کاتالوگ ما در واقع چند تا کلمه، یکیش اون بروشور هست، یکی اندپلیان هست، زیاد هست. ان کاتالوگ هست، کاتالوگ که من اینجا ننوشتم اما میتونید استفاده بکنید. اوقیه دقت کنید وقتی شما یه چیزی رو درخواست کنید سعی کنید از کندیشنل استفاده بکنید، از وجه شرطی. به جای اوو میتونید از اوقیه استفاده کنید. auriez-vous une brochure ou un dépliant. خب یکیش مؤنث یکیش مذکره. oui en voilà une en voilà un. اگه بروشور باشه میگه بفرمایید اینم یه بروشور، یا بفرمایید اینم یه دپلیان، یه کاتالوگ. خب و اونش تغییر میکنه. اگه بروشور باشه en voilà. en voilà یعنی یکی از این، یعنی بفرمایید. en voilà un en voilà une. بفرمایید اینم یه دونه کاتالوگ یا بروشور. شماره 66 quel est le nombre de participants au cours. فکر کنید توی کلاسی میخواید شرکت کنید، میخواید تعداد شرکت کننده ها رو بپرسید. participer à میگیم، participer dans هم گاهن استفاده میشه. participer à quel est le nombre de هم یه سوالیه که خیلی جاها شما میتونید استفاده بکنید. quel est le nombre de participants au cours یعنی تعداد شرکت کننده توی این کلاس هست. il y en aura une dizaine. il y en aura یعنی از اونا آن به participant برمیگرده. une dizaine یعنی حوالی c'est-à-dire environ 10 participants. il y aura environ 10 participants. حالا برای اینکه این participant رو حذف کنیم میگیم آن، به جای environ 10 میگیم une dizaine یعنی تقریبا 10 تا. il y en aura une dizaine. شماره 67 c'est de quel côté. vous voulez demander une direction, une adresse، یک جهت یا یک آدرس رو باید بپرسیم، میگیم از کدوم طرفه. c'est de quel côté. c'est de quel côté. c'est à gauche, à droite, c'est en face de vous. ممکنه بگه سمت چپتون، سمت راستتون یا روبروتون. c'est de quel côté. از کدوم طرفه. 68 vous êtes en voiture, vous êtes à pied. باز داره آدرس میگیره و اون کسی که داره آدرس رو جواب میده میگه که با ماشین اومدی، پای پیاده هستی. vous êtes en voiture, vous êtes à pied. شما میگید که مثلا j'irai à pied. j'irai à pied یعنی که با پای پیاده خواهم رفت، پای پیاده میرم. چون که هنوز نرفتید از تو سمت بتونیم استفاده کنیم. j'irai à pied. یا je prendrai un taxi یعنی که یه تاکسی میگیرم مشکلی نیست. شماره 69 l'appartement est vide ou meublé. باز فکر کنید که در واقع میخواید یک آپارتمانی رو اجاره بکنید، میگیم که آیا آپارتمان خالیه یا مبله هستش، یعنی اسباب اساسی و اینا هم توش هستش. l'appartement est vide ou meublé. il est meublé یعنی که مبله هست. و شماره 70 l'appartement il fait quelle surface. il fait quelle surface. وقتی شما مساحت یک خونه ای رو بپرسید از کلمه surface استفاده کنید. la surface که در اصل معنی سطح هستش، مثلا la surface de la terre یعنی سطح کره زمین، la surface de l'eau سطح مثلا آب، la surface de la mer سطح دریا و غیره. اما surface معنی مساحت هست. البته ما یک کلمه رسمی تر داریم که بیشتر توی قراردادها استفاده میشه، la superficie. surface البته میتونه رسمی باشه اما بیشتر تو محاوره میگن surface. اما superficie هم استفاده میشه. la superficie هم واسه دقیقاً معنی مساحت هست. منتها از فعل faire استفاده کنیم. l'appartement چون مذکره میگم il. اینجا il شخصیه
یعنی اگه خونه بود میگفتم لا مزون، بعد میگفتم il fait quelle surface. چون آپارتمان مذکره میگم l'apartement il fait quelle surface. بچه دقت کنید اگر شما اسم رو اول میبرید بعد زمین توی محاوره هستش، تو محاوره این شکلی سوال میکنن به جای اینکه بگه l'apartement fait quelle surface یا quelle surface fait l'apartement یا l'apartement fait-il و غیره، اینجا میگیم که l'apartement il fait quelle، یعنی اول اسم رو میاریم بعد ضمیرش رو میگیم. توی محاوره خیلی استفاده میشه، خیلی رایج هست. l'apartement il fait quelle surface، مساحتش چیه؟ il fait 70 متر کاره، مثلا 70 متر مربع. این M2 که شما ببینید M مخفف متر هست یعنی متر و 2 هم مخفف کاره هست. اصلا خود لو کاره میتونه اسم هم باشه یعنی مربع هستش. متر کاره میشه متر مربع. خب این از 10 تا سال امروز. تا قبل از اینکه در واقع تمامش بکنیم امروز رو، خواستم که فارسیاش رو بگم، شما خودتون ببینید فرانسه‌اشو خوب یاد گرفتید یا نه. خب بگید که بدون که نگاه کنید به متن، بگید که ساعت 2 بعد از ظهر براتون خوبه؟ برای اینکه پولم پس بگیرم باید چیکار بکنم؟ چقدر میخواید هزینه بکنید؟ چقدر میخواید خرج بکنید؟ قیمتش حدوداً چنده یا قیمتش چند؟ بروشور یا کاتالوگ دارید؟ تعداد شرکت کننده در کلاس چند تاست؟ چقدر؟ از کدوم طرفه؟ با ماشین هستید یا پای پیاده؟ آپارتمان خالیه یا مبله است؟ مساحت آپارتمان چقدر؟ خب حتما جوابهای درست دارید. اگر ندارید چندین بار این ویدیو نگاه بکنید و جمله ها رو تکرار بکنید. هر از گاهی برگردید دوباره این ویدیو رو یه بار هم ببینید یا گوش کنید، برای اینکه خیلی تکرار. خب اگر شما تکرار نداشته باشید متاسفانه همه چیز فراموش میشه. شما باید در بازه یک ماهه 3 بار 4 بار در واقع این سوالات رو مرور بکنید و جوابهاش رو حفظ بکنید، یا جوابی که خودتون میتونید حالا یه کمی تغییرش بدید در واقع بگذارید. و خوشحال میشم که نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید. از این بعد سعی میکنید که سوالات رو فقط روی پای تخته نباشه، به صورت در واقع تایپ شده هم داشته باشید. Au revoir, à la prochaine séance.